روز یکشنبه 3 دکبر مراسمی با تنتنه افتتاحی بندر چابهار ایران بعد بازسازی آن برپا شد. اولین فاز طرح توسعه بندر تجاری بین المللی چابهار شهید بهشتی رو آغاز می کنیم. علی برکت الله. مقامات تهران امید دارند که این بندر به مهمترین پایگاه ترانزیت مال و کالا به افغانستان و کشورهای آسیای مرکزی تبدیل می‌یابد. برای بازسازی بندر 1 میلیارد دلار مصرف شده است که از این مقدار 235 میلیونش را هندوستان تقدیم کرد. تلویزیون دولتی ایران ابراز داشته است که اکنون این بندر امکان دارد که سال تا 8.5 میلیون تن بار را انتقال دهد. ماه اکتبر هندوستان برای اولین بار توسط بندر چابهار ایران به افغانستان غله فرستاد. استفاده بندر چابهار وابستگی کشورهای منطقه به بندرهای پاکستان را کاهش می‌دهد. قدرت ما در قدرت منطقه است، نه قدرت تک تک کشورها.